این خلیفه بودن به این معنا که الله متعال حکومت و اقتدار زمین را و فرمان روایی بر اکثریت موجودات دیگر را صرفا بر انسان عطا کرده. این شما میبینید دیگه که ما چگونه از داشته های ما در زندگی استفاده میکنیم و ما چقدر موجود بلند مرتبه هستیم و چقدر خدای تبارک و تعالی در حق من و شما لطف کرده. اولی که انسان خلق کرده، بعد گفته که خلیفه ما در روی زمین است. و اذ قال ربک للملائکه انی جاعل فی الارض خلیفه. این نیازمند است که انسان در زندگی صادقانه گام برداره و این موقف و مقام و بزرگی های خودش در حقیقت چه بکنه، درک بکنه. و هیچ موجود دیگه در طول تاریخ تا قیامت ادعا کرده نمیتونه و این توانایی را نداره و این اجازه را نداره که به اصطلاح لقب را از انسان بگیره و این صلاحیت را از انسان بگیره. چرا؟ این جوهر و این صلاحیت و این بزرگی صرفا بر انسان داده شده. و خدای تبارک و تعالی تأکیدی بر اکید در قرآن کریم مهربانی میکنه که انسان موجود خیلی ها بزرگ، موجود صاحب کرامت، موجود صاحب درایت و خلیفه ما در روی زمین هست که حقیقتا باید انسان این جایگاه و این موقف و این مقام را چه بکنه، درک بکنه.